درود و سلام، وقت شما هموطنان عزیز، ورزشکاران، ورزش دوستان، بخیر به دنیای ورزش از آریانا نیوز با من جمشید احمدی خوش آمدید. در خدمت شما هستم با مهمان گرامی جناب محترم استاد شیرمهربان، رئیس فدراسیون پهلوانی کابل با ما هستند. در رابطه با مسابقات تیم ملی پهلوانی میخوایم بیشتر معلومات داشته باشیم و یا هم معلومات از جناب استاد داشته باشیم. مهربان صاحب سلام، وقت شما بخیر، خوش آمدید به دنیای ورزش. عرض درود و سلام خدمت شما و سایر بینندگان تلویزیون جهانی آریانا و سایر ورزش دوستان و ورزشکاران. سپاس از اینکه دعوت ما را پذیرفتین مهربان صاحب. از برگزاری مسابقات تیم ملی بالاخره برگزاری این تاریخش مشخص شد. بله، الحمدلله بعد از تاریخ 11 بخیر برگزاری مسابقات تیم ملی در ولایت زیبای ننگرهار با اشتراک تمام ولایت افغانستان که تیمای قبلا ما شما شاهد همچو مسابقات بودیم و بحث شد، تیمای منتخبی ولایت انتخاب شد و حالا بخیر تیم ملی افغانستان از بین امون نخبگان انتخاب میشه. بسیار عالی. 11 هود مسابقات تیم ملی، بازم امو جایی که از قبل تنظیم شده بود ولایت زیبای ننگرهار تنظیم شده بود. بله، امونجا بخیر مسابقات میگیره. عیت رفتن، ارزیابی کردن عید... امکانات بله. چگونه هست؟ آیا امکانات که فراهم شود دید فدراسیون، مسئولین فدراسیون پهلوانی باشه هست یا خیر؟ عیت رهبری فدراسیون رفتن جای مکان مناسب برای ورزشکارا و برای جایی که ترتیب و تنظیم مسابقات میشه او را دیدن و زمینه را مساعد ساختن و مسئولیت های بعدی که به اصطلاح و موضوعات پولی و اکمالاتی است اونا را هم ریاست تربیت بدنی هم به دوش گرفته و انشالله آید امروز فردا و خیر یک تعداد دوستا فردا حرکت میکنن میرن بخیر. چی فکر میکنن برگزاری مسابقات تیم ملی را که مدتی است که برگزار هم نشده و اولین بار از بعد از چند سال بعد از کرونا دیگه تیم ملی نداشتیم؟ حالا تیم ملی برگزاری مسابقاتش هم آغاز میشه 11 هود، دید شما چی هست؟ جناب احمدی صاحب، ما قبلا هم در بعض موضوعاتی که مشکلاتی که فرارای ورزشکاران بود ما انتخابات هم میگیریم، بر نحو انتخابات صورت میگیره چون اصول و قواعد ورزش است و اداره است تطبیق میشه. اما ما یک موضوع خیلی دقیق باشیم که ما در مسابقات خود که انتخاب میکنیم سهولت ها را ایجاد بکنیم برای ورزشکارا. چی سهولت هایی را شما در نظر دارید؟ سهولت هایی را ما به دلیل از این که یک مکان را انتخاب بکنیم که برای ورزشکارایی که از دور دست میان سطح اقتصاد مردم پایین است، توانایی اکمالات پولیشان کم است، نهایتش اداره ورزش چون ما شما شاهد همچو هستیم که صرف مصارف کرای موترشان در مسیر را میپردازند. از اینکه یک شب دو شب درا میمانند، مسئله پولی از یا نان از یا غذای از یا هیچ قسم میشه، این مد نظر گرفته نمیشه. حل شده هنوز؟ حل شده. خب پس تا او اندازه که نیاز از باید حل شوه حل نمیشه چون بودجه نیست دیگه و در مکانی که به اصطلاح برگزاری مسابقات است اونجا موضوعات غذاییشان تنظیم است، حل است. اما مسیر راهی را که ما از ولایت میخواهیم مشکلات ایجاد است، زیادتر بر ورزشکارای ما مشکلات ایجاد میشه. به این دلیل ما کوشش بکنیم که اکثریت وقتایی که به اصطلاح تیم ملی انتخاب میشه او عموما در مرکز انتخاب میشه به دلیل از اینکه سهولت ها است. کشورهای دیگه به خصوص کشورهای همسایه ما شما دور نمیریم، کشور جمهوری اسلامی ایران، برای ورزشکارای تیم ملی کشتی خودن خیلی ارزش میدن و خیلی امکانات برشان فراهم میکنن و چون نماد اصل و دوستی و ثبات همین ورزش و ورزشکارا بخصوص ورزشکارای تیم ملی ما هستن. آیا پهلوانای عزیز ما که زمان از انتخاب میشن عضویت تیم ملی افغانستان کسب میکنن امتیازاتشون چی است و مکان استاندارد که برای کشتی گرفتنشون پهلوانی گرفتنشون یعنی باشه که نیست، این هم در نظر گرفته شده؟ خب جناب احمدی صاحب، یک موضوعی است که حقایق زندگی ما افغان ها و کشور ما، چون ما در کشور وجود زندگی میکنیم که خیلی زمینه سهولت زندگی معیشت برای مردم عادی ما نیست. و برای ورزشکارای ما نیست. حقایقش یه است، ما ناگزیر هستیم زمینه سازی و بعد از اینکه تیم ملی انتخاب میشه بهترین مکان و زمینه سازی تمام موضوعات غذایی و مشکلاتشان رفع شد تا او یک تیم به اصطلاح بتونه به طور درست ورزش خود به پیش ببره. او فعلا نیست. اما ما از اداره محترم ریاست تربیت بدنی و کمیته ملی المپیک خواهان هستیم که زمینه سازی بکنه، چون این بار
به یک شکل بی‌نهایت خوب و اساسی، اساس کلاپای که مربوط به هر ولایت بود، تیمای خود انتخاب کردن، رفتن به طرف ولایت و از طرف ولایت آمدن به مرکز، یک شکلی وصول و قواعد ورزشی را ایجاب میکرد که تطبیق شد. از اینکه ما دفعه قبل هم سر همچون موضوع بحث کردیم که ما وظایف ما ایست که بهترین ها را از کوچه و بازار جمع آوری میکنیم، بهترین ورزشکار میسازیم، به دست مسئولین اداره و اصطلاح به تیم ملی انتخاب میکنیم و میسازیمش تا اونمو سطح توانایی ما هست که با تیم ملی ایرا بسپاریم. از او به بعد که توجه صورت نگیره و بهترین خراب میشه. اما قهرمانی را که ما ساختیم او پس باید حفظ شود. که متاسفانه نشده در گذشته هم نشده. در گذشته هم نشده و حال ما کوشش میکنیم از اداره مربوطه خواهان هستیم که به امی قهرمانای ما حفظ شود. به عنوان مربی کشتی و پهلوانی هم تجارب شما میرن نشان میده که چگونه ما اینا را حفظ بکنیم، کشتیگرای خوب ما را که جوان ها هستن میاین انتخاب میشن، از جوانان کشتی میگیرن تا بزرگسالان و تیم ملی و یا بالاخره حفظ نمیشن نبودن. ما داریم ورزشکارای خوب که وسط منطقه برن کشتی بگیرن و نتایج کسب بکنن؟ بسیار یک سوال جاندار و اساسی که واقعا خیلی ها مهم است. این تمام ملت ما با تحلیل و ارزیابی همچون موضوعات میفهمند، اما یک موضوع خیلی ها مهمی را که شما یادآوری کردیم به اساس از این که حفظ شدن ورزشکار این تعلق داره به اشخاص افراد فنی، بله، که خودش از قوانین ورزش، از قوانین تغذیه، از تمام موضوعات ورزشی را اکادمیک در بخش های فنی از افراد اشخاص فنی باید وجود داشته باشه. به دلیل از این که حفظ همون نخبه که به اصطلاح از یک سطح پایین آمده در سطح بالا باید ایجاب چی را میکنه. ما نمیتونیم که به سطح تیم ملی امو میتود کلاب خود، امو میتود تمرینات عادی روزمره خود بالای تیم ملی تطبیق بکنیم. پس این نیاز به این است که افراد که اونجا انتخاب میشن افراد با فهم، با دانش، از تمام قوانین مقررات بین المللی، از روابط ورزشکار، از تغذیه ورزشکار، از استراحت ورزشکار، از تمام آلت روانی ورزشکار باید سر لاین استاد شد. تیم ملی خود ببینه آجر بکشه که تو چی مشکل داری، هم از حالت روانش، از همه موضوعاتش آگاهی داشته باشه و تا بتونه که در آینده و وسط جهان مبارزه میکنه. متاسفانه که چند دوره است ما هم چه کشتیگیری خوبی نداریم. اگر کشتیگیرای ما به سطح بلند هم که میرسه که حفظ نمیشه آغشته به مواد مخدر میشن. ما بهترین کشتیگیرها را داریم محمدی صاحب. ما گفتم مرحله به مرحله ایش خب موضوع حفظ نشده داریم موضوع تربیه است. بله، این میگه گپ اساسی است. یک ترینر جایگاه استادا آنقدر مهم قابل قدر است برای شخص خود. بله، به خاطر از این ما اساتیدی را که در سطح تمام ورزشکارهایی که در همه ابعاد زندگی تحت تعلیم و تربیت جامعه ما را، جوانای ما را قرار دارن، خیلی برای ما قابل قدر است. به دلیل از این که اونا افراد که هیچ باورشان سر خودشان نمی آمد که ما یک الگو قرار می گیرم، ما یک شخصیت نیک خوب مظهر خدمت به جامعه و کشورم ساخته میشیم، او را استاد میگه. مربی کسی است که استعداد مرده را در وجود ورزشکار زنده میسازد. او را تحت تعلیم و تربیت قرار داد و بهترین یک ورزشکار ساخت در سطح ملی. در سطح ملی و ای درایت مدیریت اداره ورزش است که باید ای را از این مقام به بالاترین قهرمانی در سطح جهان بکاشه. ای درایت کاری و مدیریت فهم و دانش همون بخش فنی اداره از دیگه از سطح کلب دور میشه. پس به این دلیل که دور میشه باید ادارات ورزشی ما در سطح های فنی باید افراد و اشخاص مهم را جاگزین بسازه تا او قهرمانی که یک مراحل دور را طی کرده تا آمده به سطح قهرمانی از این بالا پس دیگه پایین نره، سکوت نکنه. بله، باید بهتر شده بره. به این دلیل تا حال همچو کارهایی نشده، بهترین قهرمان ها ساخته شده. بله، آمده تا یک سطح شاید هستیم تا سطح تیم ملی، از سطح تیم ملی توجه صورت نگرفته افت کرده. پس سقوط اینجا کرده. بازم برمیگردیم به بله، فدراسیون پهلوانی. اگر فدراسیون پهلوانی دقت بیشتر، توجه بیشتر داشته باشه شاید هیچگاه ورزشکارای خوب ما را از دست ندیم. خب من تنها فدراسیون اینجا مقصر نمیدانم. خب اگر برنامه‌ریزی خوبی باشه به برنامه‌ریزی ما اما اساس یک اداره به اساس خوب اینجا هم موضوع فدراسیون است. تفاهم و هماهنگی و همبستگی اداره ورزش، بله، فدراسیون ورزش خیلی ها مهم است. اگر نه که موضوعاتی باشه که ما خدا بخوایم از خدا بخوایم در گذشته بوده،
خب همی که ما پیش نمیریم کار ما نتیجه میده، دلایلش همی است. اگر نبوده دلایلش این نیست که به اصطلاح هدف ما از ارتقای ظرفیت است، از رشد و ارتقای ورزشکاران ماست که در سطح جهانی خوب است. ما هرچه نتایج خوب بچهای جوانایی را داریم که در سطح کشور آسیایی به اصطلاح در سیوگی میان نتایج خوب را دارند، نظر به سوابق حالیا ما بهترین قهرمان ها را داریم. اما یک موضوعی است که در فدراسیون پهلوانی بخش تبلیغات ما خیلی ضعیف است. چی کار باید کرد که این بخش تبلیغات باید بهترین قهرمان ها را با صفحات و... اجتماعی با مطبوعات عزیز معرفی بکنن و همیشه وقت از اونا یادآوری شد و که نتایج دستاوردهای اینی ورزشکار ما از اینی کشور تا اینی سطح است، که تا جامعه آگاه شود که فدراسیون هم استراحت نبوده اما با اون شکلی که به اصطلاح نیاز است، ای با تفاهم هماهنگی اداره ورزش است با فدراسیون و فدراسیون با قهرمان خب زمانی که مسئولین فدراسیون تلاش بکنن به اداره ورزش در تماس باشه که ما هم چه قهرمانای خوبی داریم، از اینا باید حفاظت بکنیم، اینا رو باید امکانات ورزشی برشون فراهم بکنیم، شاید اداره ورزش هم چشم پوشی نتونه کرد. بله بله کاملا. خب ما پیشتر باز برمیگردیم به همچه موضوعاتی که ما منایس یک استاد، منایس یک ترینر، منایس یک علاقمند ورزش، همین من خواهش من این است که اس خودخواهی را از خود دور بکنیم. هر جوان ورزشکاری که در سطح ملی میبره به افتخار تمام ملت ماست. این را بر زبان به اصطلاح که میگیم و در عمل تطبیق بکنیم، اما او قسم حقیقت موضوع است که نیست. من میگم شاگرد من نیست، از او کلاب خیج نباشه، از او کلاب او میگه از او که نیست، از او هیچ نباشه. اینی دلیل که ما میتونیم قهرمانای خدا به شهرت نمیرسانیم و روز به روز اونا را تخریب کرده و به صعود قرار میدیم. این خیلی جای تاسف شما باست. افتخار ما هستین استاد بزرگ، از اینکه هویداست مهربان، واقعا مهربان هستین. برای اون آخرین سوال، مسابقات سامبو که در ولایت بغلان هم برگزار شد، شما خود فکر میکنم در رشته سامبو هم کلاب دارین و شاگردای خوبی دارین، میشه از برگزاری سامبور هم کوتاه برای ما اشاره بکنه؟ الحمدلله من هم در ضمن ازی که چون رشته من تربیت بدنی است و نظر به علاقه که و مسلکی که جوانای ما داشتن، یک کلاب به نام جوانان خراسان سامبو هم در بخش کرش سامبو هم دارم و الحمدلله شهرام جان و احسان جان یک جوان دیگه ما که در کامبک سامبو مقام اولی را گرفته بود در 58 کیلوگرم و شهرام جان در 64 کیلوگرم در تیم منتخب کابل مقام اولی را گرفت و رفت به طرف تیم ملی. الحمدلله او در تیم ملی هم یکی از بهترین بازیکن‌ها و بهترین فایترها شناخته شد و مقام قهرمانی را از آن خود کرد و سطح مسابقات خیلی عالی است. ما شما میفهمید که در این مسابقات کشتی های رستمی یا به اصطلاح کشتی های عدنوی ما سمت شمال و جنوب به اصطلاح بهترین ورزشکارا را داریم. اگر اینا تحت تربیت قرار بگیره، چون قبلا هم بهترین نتایج از کشورهای آسیایی ما داریم در همچو رشته و حالا خوب جدید ایجاد است دیگه تشکیلش، حالیام بهترین ورزشکارا در سطح 24 بلند انتخاب شده بود. خدا بزرگ است که بخیر، با امید ازی که روز شوه که زمینه مساعد شوه و امو دستاوردهای بیرونیشان هم شما شاهد باشیم. سپاسگزار است مهربان صاحب از حضورتان در دنیای ورزش، موفق باشید. جان سپاس از شما و از سایر بینندگان که برنامه ورزش ما شما را تماشا میکنن و سلامت باشین. سپاس امتنان از شما عزیزا هم که بیننده دنیای ورزش هستین. وقفه دوباره برمیگردیم. شهرام یکی از قهرمانای خوب سامبو کرش با ما هستن، صحبتهای را با اونا هم میداشته باشیم. وقفه دوباره برمیگردیم. دوباره خوش آمدین. عصر زیبای شما هموطنان عزیز، بخیر دنیای ورزش و شما هم بیننده از آریانا نیوز هستین. شهرام مهربان عضو تیم ملی اسپورت سامبو با ما در وزن 64 کیلو تانست مقام قهرمانی رو در ولایت زیبای بغلان از آن خود رقم بزنه. آقای مهربان سلام، وقتتان بخیر، خوش آمدین، مقام شما هم تبریک باشه. زنده و سلامت. سلام و وقت شما بخیر جناب احمدی صاحب. سلام به بیننده های تلویزیون جهانی آریانا نیوز و برنامه دنیای ورزش. سپاسگزار هستم از اینکه دعوت ما را پذیرفتین. مسابقات در ولایت بغلان پایان یافت، چند عریف در برابر شما قرار گرفته بود و تانستین مقام نخست کسب بکنید؟ در مسابقات تیم ملی اسپورت سامبو در ولایت بغلان شهر پلخمری برگزار گردیده بود که از 15-16 ولایت دو اشتراک داشت و با 4 عریف مقابله کردم که واقعا عریف های سرسخت و جیدو کارا و جیجیتسو کارا بودن.
دیگه خوشبختانه به مقام اول را پیدا کردم. خب شما جدا از اینکه سامبو میکنید فکر میکنید در رشته پهلوانی یا کشتی هم مهارت زیاد دارین. راز موفقیتتون در این رشته سامبو که دستتون بلند شد و حریفا را شکست دادین آیا پهلوانی بود؟ بله، مثل رشته سامبوک است، مثل رشته فیرفایت است. پهلوانی باید بسیار در پهلوانی در او حاکم باشی. اگر در پهلوانی حاکم نباشی در سامبو نتیجه نمیده. چی مدت زمانی است که شما به رشته پهلوانی و سامبو نقش داشتین و فعالیت داشتین؟ در رشته پهلوانی خواه از زمان طفلی آغاز کردیم از زیر دست پدرم استاد شیر میربان و سپورت سامبو را مدت 2 سال 1.5 سال میشه که ایرام آغاز کردیم. چند پیش و تیم منتخبی کابل بود که دمی وزن در کابل هم خوشبختانه در سپورت سامبو اول شد. برنامه بعدی فدراسیون سامبو چی است؟ مسابقات شما چی گونه خواهد؟ برنامه بعدی سپورت سامبو اگر ریاست تربیت بدنی همراه ما همکاری و کوشش کنه که مسابقات بیرون مرزی بر ما مهیا بسازن که ما بتانیم بیرق افغانستان در کشورهای آسیا بلند بتانیم. بسیار خوب. این مسابقات چگونه دیدین زمانی که شما رفتین بغلان شهر زیبای پل خمری؟ آیا فکر از این را میکردین که حریفا را شکست بتین؟ چون سمت شمال ما واقعا که در این قسم رشته ها بسیار قوی می باشن و بیشتر هم گفتم که دو حریف هم که خدا از وا کلبدار بودن و استاد بودن و همچنان سفرهای آسیایی داشت و جیدوکار هم بودن دیگه بسیار حریف های سرسخت بود. دیگه خوشبختانه با هم تمرینات که زیر دست پدرم استاد میربان که سرم کوشش کردن دیگه توانستم که حریف های سرسخت خود شکست. بله، راز موفقیت شما می بوده که استاد گرامی ما شیر مهربان در کنار شما، چون اونها یکی از مربی های خیلی خوب در رشته کشتی یا پهلوانی است. کسایی که پهلوان هستن با شجاعت دلیریشان بیشتر زیادتر هستن. در رشته کشتی هم دوست دارین که مسابقه داشته باشین یا کردین در گذشته؟ بله، رشته کشتی هم دستاوردهای خوب داریم. در کسب کارت وایت کارت المپیک جهانی را تا گرفتیم. بدبختانه دیگه ریاست تربیت بدنی ما را روان نکرده و مسابقه که در کشور آرژانتین بود چند پیش. دلیلش چی بود؟ دلیلش خب بعض مشکلات هست که در خود ریاست تربیت بدنی. زمانی که ورزشکار زحمت میکشه که باز به مسابقات نمیرسه، که باز بیرون از افغانستان برگزاری مسابقات هم حضور پیدا نکنه، مایوس میشن، ناراحت میشن، همون زحماتش ما میگن ضرب صفر شد. خودت با کدام روحی هستی فعلا؟ به می خاطر که وقت یکی دو بار به می سفرها راهی نشدیم دیگه ما کال کوشش میکنیم کم کم رشته را تغییر بده. چی رشته را میخواییم دوباره؟ میخواییم والا فعلا بخیر در می سپورت سامبو، بخیر اگر خواست خدا باشه که در سفرها بریم از بیرون مرزی. اسپورت سامبو را چگونه مطالعه کردین؟ چگونه یک ورزش است و آینده شما در این رشته چگونه رقم خواهد خورد؟ اسپورت سامبو بسیار یک رشته دلچسب است، مثل پهلوانی دیگه. خوب یک میدان است و بر 5 دقیقه و یک ورزش نظامی هم است که در صد میشن های دست و پا هم استفاده میشه و پهلوانی هم رول مهم خیلی دو داره و همچنان است. تکنیک های جیدو، جیجیتسو، کراش از اینا دو استفاده میشه خیلی ده. باید چند رشته را مهارت داشته باشی که بیایی سامبو؟ چند رشته؟ بله آب. شما چند رشته را مهارت دارین بجز کشتی که رشته پدریز گفتی اگوند؟ بجز از کشتی در استاد میربان در تکنیک های شکست خفن هم در صد میشن هم همراهیم کار میکنم. من جان کاکایم از در ولایت مزار بود، اونا استاد کراش هستن که بسیار شاگردهایشان از بیرون مرزی سفر رفتن و مدال گرفتن. دیگه اونا هم همراهی ما کار کردن، کار میکنن دیگه. کراش و سامبو و شکست و خفن کار کردیم. خیلی عالی. امکانات که بر کشتی است بر سامبو هم است در افغانستان؟ کلاب های استاندارد داریم؟ میشه تمرینات جای مناسب؟ کلاب های استاندارد خوب بلوموم نداریم. یه مشکلات داریم. از ریاست تربیت بدنی خواهان هستیم که از ورزشکارا، از استعدادهای ورزشکارای ما استفاده کنن، برشان حداقل مکان مناسب برشان معیا بسازن تا که ورزش خود ادامه بده. چند سال است که بزید تیم ملی سامبو را داری؟ 1 سال شده. سال آقا جدید است. از عصری ورزشکارای تیم ملی بگوین که آیا عصری هم در نظر گرفتن براتون؟ فعلا دیگه نمیفهم. شاید که در نظر بگیرن، باید بگیرن، چرا که یک ورزشکار در سطح تیم ملی میآید
دیگه چشم دیدگاه از اون به طرف ریاست المپیک است. در گذشته هر جوانی که از زیاد تیم ملی را کسب میکنند باز اصریشان برشان داده میشد یا عضویت اصریه را میگرفتند؟ یعنی بر شما کدام وعده نبوده از آدرس اداره ورزش؟ فعلا خونه او اصریه هم شما شاید بهتر بفهمید که به یک ورزشکار حتی کرای رای از او هم نمیشه از یک جای تا ریاست تربیت بدنی ملی المپیک بیاید. خب شاید خوبتر شد در آینده، امید است. به سطح منطقه بیرون از افغانستان کدام کشورها را دوست دارین به کمپای تمرینی برین یا بتونین رقابتهایی داشته باشین، چی فکر میکنین؟ خب در بخاطر بیرون تمرینات روسیه بهترین جاست، بخاطر هم پهلوانی و هم سپورت سامبو بسیار ورزشکارهای خوب دارن مردم روسیه، دیگه اوجه اگر برابر شد بهتر است. آیا فدراسیون شما، مربیای شما در نظر داره که برای ورزشکارهای تیم ملی کمپای تمرینی را فراهم بسازه، حداقلش که ورزشکارهای خوب نخبه را در سامبو داشته باشه؟ انشالله که همراهشان صحبتهایی داشتیم که انشالله فراهم میسازه. در کنار ورزش کشتی سامبو مصروفیت های تحصیلی را هم دارین؟ مصروفیت های تحصیلی هم بود در رشته حقوق در یکی از منطقه‌های شخصی درس می‌خوام. ورزشکارهای امروزی ما خود جدا از اینکه ورزش میکنن دوست دارن که در رشته‌های تحصیلی هم مهارت‌های خوبی داشته باشن و اینکه ورزشکار میگه عقل سلیم در بدن سالم است، باز ورزشکارهای ما میتونن پیشتاز باشن. خب پیامتون به جامعه ورزشی می‌خوایم داشته باشیم و به خصوص فدراسیون سامبو به خاطر تغییرات و پیشبرد کارهای شما، برنامه‌های شما که هرچی نوآوری‌تر باشه و بهتر خواهد بود. بله دیگه، ما از ریاست ملی المپیک خواستار هستیم که بر ما کمپای تمرینی بهتر خوب مهیا بسازه تا ما به دور درست و ترینرهای مسلکی و بالای ما باشه که ما تمرینات خود بسیار فشرده بزنیم. و اما امید ما جوانای نمی است که افغانستان سربلند داشته باشیم و بتانیم که بیرق خود در کشورهای بیرون به اعتزاز در بیاره. سپاسگزار هستم از حضورتون، از اینکه دعوت ما را پذیرفتین. بازم با امید پیشرفت و قهرمانی هستین. زنده باشین. تشکر از دعوت. سپاس امتنان از شما ایزا هم که بیننده دنیای ورزش هستین. فصل دوم لیگ برتر فوتسال افغانستان همچنان در شبکه جهانی آریانا. فراموش نکنین اگر شما دوست دارین از نزدیک این مسابقات دنبال بکنین یا بیننده باشین، ممانعت وجود نداره. شما میتونید به کمیته فوتسال یا فدراسیون فوتبال مراجعه کرده و بازی های جذاب دیدنی مسابقات لیگ برتر فوتسال افغانستان را تماشا کنین. عصرتون خوش، تا فردا، خدا نگهدار.